بحث بیگ بنگ و انبساط جهان یکی از اون چیزایی بود که تو کامنت ها زیاد پرسیده شده بود. وقتی که نظریه بیگ بنگ رو به عنوان یه توضیح برای نحوه شروع این جهان در نظر میگیریم و میپذیریم که دنیای ما در حال انبساطه، سوالاتی پیش میاد مثل این که این انبساط تا کی قراره ادامه داشته باشه؟ یعنی تا ابد جهان همینطور بزرگ و بزرگتر میشه یا اینکه یه جایی بالاخره متوقف میشه؟ این درسته که میگن بعد از انفجار بزرگ جهان با سرعتی بالاتر از سرعت نور منبسط شده. اگه اینجوریه پس تکلیف نسبیت خاص چی میشه که میگه هیچ چیزی نمیتونه سریعتر از سرعت نور حرکت کنه؟ جهان قابل مشاهده چیه؟ چرا وسعتش از عمر جهان بیشتره؟ اگه جهان ما از یه نقطه خیلی ریز شروع شده، پس الان میتونیم یه جای مشخصی رو به عنوان مرکز جهان یا نقطه شروع جهان در نظر بگیریم؟ تو این ویدیو میخوایم با هم به این سوالای جالب جواب بدیم که میشه گفت لبه دانش ما انسان هاست. با بیگ بنگ شروع میکنیم. اصلا چی شد که یه همچین ایده عجیبی مطرح شد که جهان ما با این وسعتش از یه نقطه خیلی کوچکتر از یه دونه اتم به وجود اومده که یهو دچار یه انفجار خیلی عظیم میشه که فضا و زمان و ماده و خلاصه همه چیز از تو دل همین انفجار به وجود میاد. از زمانی که انسان شروع به تفکر کرد، این سوال توی ذهنش بود که این جهانی که داره توش زندگی میکنه چطوری به وجود اومده. اواخر قرن 16 میلادی یک کشیش ایتالیایی به نام جوردانو برونو ایده جهان ایستا رو مطرح کرد. تو این مدل فضا و زمان بی‌نهایت بودن. جهانم کاملا ثابت بود. یعنی نه در حال انبساط بود نه در حال انقباض. با اینکه کلیسای کاتولیک که اون زمان حسابی جولان میداد، برونو رو به جرم کفر زنده آتیشش زد و کشت، ولی ایده جهان ایستا تا چند قرن بعد همچنان پرطرفدار باقی موند. سال 1912 یه ستاره شناس آمریکایی به نام وستو اسلیفر دنبال کشف این موضوع بود که سحابیای مارپیچی از چه موادی ساخته شدن. اون زمان ما هنوز هیچ اطلاعی از کهکشان‌های دیگه نداشتیم. جهان برای ما فقط همین کهکشان راه شیری خودمون بود. لکه‌های نورانی کوچیک و بزرگی هم که الان میدونیم کهکشان‌های دیگه هستن، اون زمان فکر می‌کردیم سحابی‌ان. یعنی ابرایی از گاز و گرد و غبارن. اسلیفر متوجه شد که این اجرام دارن با سرعت زیادی از ما دور میشن. این کشف رو با استفاده از اثر داپلر یا دوپلر انجام داد که قبلا ازش حرف زدم، اما یه خلاصه کوچولو هم اینجا میگم. صدای بوق ماشین اگه دقت کرده باشید زمانی که داره به شما نزدیک میشه فرق میکنه با زمانی که داره از شما دور میشه. دلیل این اتفاق که بهش میگن اثر داپلر اینه که وقتی منبع تولید کننده صوت، یعنی همون ماشین، داره به شما نزدیک میشه، امواج صوتی که از خودش منتشر میکنه طول موجشون کوتاه‌تر میشه. برای همین هرچی به شما نزدیکتر میشه صداش زیرتر میشه، صداش جیغ‌تر میشه. برعکس وقتی که منبع صوت از شما دور میشه طول موج صداش بلندتر میشه، برای همین صداش بمتر میشه. این قضیه فقط مخصوص امواج صوتی نیست. در مورد نور و بقیه امواج الکترومغناطیسی هم اثر داپلر اتفاق میفته. اجرام فضایی که به ما نزدیک میشن، نوری که ازشون به ما میرسه طول موجش کوتاه‌تر میشه، یعنی میره به سمت نور آبی که به این حالت میگن بلو شیفت یا انتقال به آبی. اما برعکس اجرامی که از ما دور میشن نورشون طول موجش بلندتر میشه، میره به سمت نور قرمز که بهش میگن رد شیفت یا انتقال به سرخ. اسلیفر با استفاده از همین قضیه نتیجه گرفت که اون سحابیای مارپیچی که الان میدونیم کهکشان بودن دارن از ما دور میشن. پس اینجا برای اولین بار این ایده مطرح شد که دنیای ما در حال منبسط شدنه. البته خیلی دیگه طول کشید تا از طرف دانشمندا پذیرفته بشه. حتی اینشتین هم طرفدار نظریه جهان ایستا بود. سال 1917 تو مقاله‌ای که در مورد کیهان شناسی نوشت، نظرش این بود که یه جهان ثابت داریم که توش زمان بی‌نهایته اما فضا محدوده. سال 1922 یه دانشمند روسی به نام الکساندر فریدمان
فرمولایی به دست آورد که نشون میداد جهان در حال انبساطه، برخلاف چیزی که اینشتین فکر میکرد. 2 سال بعد ادوین هابل معروف کشف کرد که این سحابی‌ها در واقع خودشون کهکشان‌های دیگه‌ای هستن که فاصله خیلی زیادی از ما دارن. اینجا نقطه‌ای بود که باورای ما در مورد اینکه مرکز جهانیم و همه چیز داره حول ما میچرخه شکستن و فرو ریختن. معلوم شد که کهکشان ما فقط یکی از میلیاردها کهکشان دیگه است که تو فضا شناورن. هیچ امتیاز خاصی هم نسبت به اونا نداره. بعد از چند سال تحقیق، سال 1929 هابل با تخمین زدن فاصله کهکشانایی که قبلا اسلیفر انتقال به سرخشون رو اندازه‌گیری کرده بود، به این نتیجه رسید که هر چقدر فاصله این کهکشان‌ها از زمین بیشتر باشه، با سرعت بیشتری از ما دور میشن. چیزی که به عنوان قانون هابل شناخته میشه. سال 1931 یه دانشمند بلژیکی به نام ژورژ لومتر که یه کشیش مسیحی بود، بر اساس معادلات فریدمان و بحث انبساط جهان پیشنهاد کرد که بیایم جهت زمان رو معکوس کنیم. یعنی الان هر چقدر که زمان میگذره اجزای سازنده جهان دارن از هم دورتر میشن. حالا اگه بیایم مثل یه فیلم برعکسش کنیم، هر چقدر که به زمانهای گذشته برگردیم قاعدتاً این اجزا دوباره باید به هم نزدیکتر بشن. یعنی در نهایت به یه نقطه‌ای میرسیم که تمام این اجزا از اون نقطه شروع به حرکت کردن. اسم این نقطه رو گذاشت اتم اولیه. نظریه‌اش هم معروف شد به نظریه اتم اولیه. لومتر معتقد بود که جهان ما نتیجه یه انفجار بزرگه که میلیاردها سال قبل اتفاق افتاده. اما جالبه که اون زمان برخلاف الان بیشتر ستاره‌شناسا و دانشمندا با این ایده مخالف بودن. یکی از دلایل این مخالفت این بود که این نظریه یه نقطه شروعی برای زمان در نظر می‌گرفت. حتی خیلی‌ها اعتراض داشتن که این نظریه داره مفاهیم مذهبی رو وارد مسائل علمی می‌کنه. اصلا خود کشیش بودن لومتر باعث میشد که این بدبینی بیشتر بشه. به هر حال کسایی که موافق این ایده بودن سعی می‌کردن ایراداتش رو برطرف کنن و کامل‌ترش کنن. مخالفا هم سعی می‌کردن نظریه‌های جایگزینی براش پیدا کنن. مثلا یکیشون نظریه حالت پایدار بود که سال 1948 توسط 3 دانشمند به نام فرد هویل و توماس گولد و هرمان بوندی ارائه شد. اینا انبساط جهان رو همچنان قبول داشتن، اما مشکلشون این بود که نمیتونستن بپذیرن که فضا و زمان یه نقطه شروعی دارن. خلاصه نظریهشون این بود که جهان ما دائما در حال منبسط شدنه، اما توی فضاهای بین کهکشان‌ها مرتباً ماده جدید ساخته میشه که باعث میشه ستاره‌ها و کهکشان‌های جدیدی به وجود بیان. یعنی جهانی که این نظریه توصیف میکرد نه ابتدایی داشت نه انتهایی، همیشه وجود داشته و تا ابد هم وجود داره. البته خب الان دیگه این نظریه کاملاً رد شده، چون با شواهدی که تو دنیای واقعی میبینیم جور در نمیاد. اصطلاح بیگ بنگ یا انفجار بزرگ هم اولین بار سال 1949 از طرف یکی از مخالفای این نظریه بهش داده شد، یعنی همین فرد هویل. هنوزم نظریات مختلفی وجود داره. احتمالش هم خیلی زیاده که در آینده بیگ بنگ جاشو بده به یه نظریه بهتر و کاملتر. اما خب فعلا با تمام ایراداتی که داره بهتر از بقیه تونسته جهان ما رو توصیف کنه. حالا دیگه مراحل کاملتر شدن این نظریه رو ازش رد میشیم، میریم سراغ این که اصلا حرفش چیه؟ شروع جهان ما رو چطور توضیح میده؟ بیگ بنگ خارج از این که اصلا درست باشه یا نباشه، فقط مربوط به اینه که جهان چطور از اون نقطه اولیه به اینجا رسیده. با قبلش کاری نداره. با محاسباتی که دانشمندا و ستاره‌شناسا تو چند دهه گذشته انجام دادن، مراحل شکلگیری جهان بعد از انفجار بزرگ به این صورت پیشنهاد شده. حدود 13.8 میلیارد سال پیش جهان ما از یه نقطه بی نهایت کوچیک و داغ و متراکم به نام تکینگی شروع به انبساط میکنه. بیشترین ابهام مربوط به اون لحظات اولیه بعد از انفجاره. هر چقدر که زمان بیشتری میگذره بهتر میتونیم توضیح بدیم که چه اتفاقاتی افتاده. از شروع انفجار تا 10⁻43 ثانیه اندازه جهان 1.6 ضرب در 10⁻35 متر بود. یعنی میلیاردها میلیارد برابر کوچکتر از یه دونه اتم. 10⁻43 ثانیه هم یعنی 1 ثانیه رو به 1 میلیارد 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 قسمت تقسیم کنید، یکی از اون قسمت ها. اینجا تمام نیروهای بنیادی یکی بودن، یعنی گرانش و الکترومغناطیس و
هسته‌ای قوی و هسته‌ای ضعیف هر 4 تاشون یه نیروی واحد بودن. دمای جهان هم حدود 10 به توان 32 درجه بود که هیچ ذره‌ای تو این دما نمیتونست وجود داشته باشه. 10 به توان منفی 37 ثانیه بعد از انفجار دما شروع به پایین اومدن کرد و نیروی گرانش از اون نیروی واحد جدا شد. این مرحله معروف به مرحله تورم که جهان با یه سرعت خیلی بیشتر از سرعت نور شروع به انبساط کرد. اینجا نیروی هسته‌ای قوی هم از اون نیروی واحد جدا شد. این تورم شدید حدود 10 به توان منفی 32 ثانیه بعد از انفجار متوقف شد. یعنی جهان همچنان به انبساطش ادامه میداد اما سرعتش یه مقدار کمتر شد. اینجا اندازه جهان تقریباً 1 میلیمتر بود. دما به اندازه‌ای رسید که ذرات بنیادی مختلفی مثل کوارک و گلوئون تونستن به وجود بیان. سرد شدن جهان همچنان ادامه داشت تا اینکه نیروهای الکترومغناطیس و هسته‌ای ضعیف هم از همدیگه جدا شدن. تقریباً 1 میکروثانیه بعد از انفجار کوارک‌ها و گلوئون‌ها با هم ترکیب شدن و پروتون‌ها و نوترون‌ها به وجود اومدن. اینجا یه فرآیند نابودسازی بزرگ شروع شد که باعث شد ذرات پروتون و نوترون با ذرات پاد پروتون و پاد نوترون همدیگه رو نابود کنن. طوری که تقریباً از هر 100 میلیارد تا فقط یکیشون باقی موند. 1 ثانیه بعد از انفجار الکترون‌ها و پوزیترون‌ها هم با همدیگه خنثی شدن که باعث شد یه مقدار کمی الکترون باقی بمونه. نکته جالب اینه که گفته میشه بعد از گذشت 1 ثانیه از عمر جهان اندازش به چند سال نوری میرسه که یکم جلوتر میگم چطور چنین چیزی ممکنه. بعد از گذشت چند دقیقه دمای جهان کاهش پیدا کرد به 1 میلیارد درجه که باعث شد بعضی از پروتون‌ها و نوترون‌ها بتونن کنار هم جمع بشن و هسته‌های دوتریوم و هلیوم به وجود بیاد. حدود 380,000 سال بعد هم الکترون‌ها تونستن جذب پروتون‌ها و نوترون‌ها بشن و اولین اتم‌های خنثی تشکیل بشن که بیشترشون هم اتم‌های هیدروژن بودن. این باعث شد تابش از ماده جدا بشه و فوتون‌ها توی فضا پراکنده بشن. این فوتون‌ها که از 13.8 میلیارد سال پیش تا همین الان تو همه قسمت‌های جهان ما وجود دارن، معروفم به تابش زمینه کیهانی. این تابش قبل از اینکه سال 1964 کشف بشه توی نظریه بیگ بنگ پیش بینی شده بود. از این به بعد کم کم اون جاهایی که اتم‌های هیدروژن یه مقداری غلظت بیشتری داشتن بر اثر جاذبه کنار هم جمع شدن و ابرای هیدروژنی رو تشکیل دادن. باز این ابرها به هم فشرده شدن و اولین ستاره ها و بعدم اولین کهکشان‌های جهان به وجود اومدن. کهکشان‌های اولیه هم دوباره بر اثر جاذبه با هم دیگه ترکیب شدن و کهکشان‌های بزرگتر و پیچیده‌تر تشکیل شدن که این فرآیند همچنان ادامه داره. خب حرف کلی نظریه بیگ بنگ رو شنیدیم، حالا بریم ببینیم مخالفای این نظریه چی میگن. یکی از ایراداتی که به این نظریه وارد میکنن اینه که قانون اول ترمودینامیک رو نقض میکنه. این قانون حرفش اینه که ماده یا انرژی نمیتونه از هیچ به وجود بیاد یا اینکه نابود بشه و هیچ بشه. طرفدارای بیگ بنگ جوابشون اینه که این نظریه کاری با این نداره که جهان از هیچ به وجود اومده یا نه، بلکه فقط روی این موضوع تمرکز داره که چطور از اون شرایط اولیه‌ای که داشته به اینجا رسیده. یعنی در واقع فقط تکامل جهان رو توضیح میده، نه خلقتشو. از طرفی هم زمانی که به لحظات اولیه بعد از انفجار بزرگ برمیگردیم، قوانین فعلی فیزیک اونجا اعتباری ندارن، چون این قوانین بعد از انفجار بزرگ ایجاد شدن. پس اینکه بگیم بیگ بنگ قانون اول ترمودینامیک رو نقض میکنه بی‌معنیه، چون اون موقع اصلا چنین قانونی وجود نداشته که بخواد نقض بشه. ایراد دیگه‌ای که بهش وارد میکنن اون نقاط مبهمشه. یعنی با اینکه جواب خیلی از سوالا رو میده اما هنوزم ابهاماتی داره که راه حلی براشون نداریم. مثلا اینکه چرا باید مقدار ذرات از پادذرات یکم بیشتر باشه. در نتیجه وقتی که همدیگر رو نابود میکنن در نهایت یه مقداری از ذرات باقی بمونه و جهان فعلی رو تشکیل بدن. یا مثلا چیزایی مثل ماده تاریک و انرژی تاریک که فکر میکنیم باید وجود داشته باشن اما هیچ راهی برای شناختشون نداریم. یعنی معلوم نیست که آیا از اول راه و اشتباه اومدیم که به اینجا رسیدیم و نمیتونیم جوابی برای اینا پیدا کنیم، یا اینکه راه و درست اومدیم اما زمان بیشتری لازمه تا بتونیم ماهیت ماده و انرژی تاریک رو کشف کنیم. مسئله بعدی اینه که بیگ بنگ پیش بینی میکنه که اون لحظات اولیه بعد از انفجار جهان با سرعتی خیلی بیشتر از سرعت نور منبسط شده، در صورتی که نسبیت خاص میگه که هیچ چیزی نمیتونه سریعتر از نور حرکت کنه. جواب طرفدارای بیگ بنگ برای این مشکل اینه که
وقتی که میگیم جهان با سرعتی بالاتر از سرعت نور منبسط شده، یعنی فضا با این سرعت منبسط شده، نه اینکه ماده داخل این فضا با سرعتی بالاتر از سرعت نور حرکت کرده باشه. برای انبساط خود فضا محدودیتی وجود نداره چون ماده نیست. غیر از اینا چند تا ایراد دیگه هم به نظریه بیگ بنگ وارد میکنن که دیگه فرصت نمیشه همشون رو تو این ویدیو توضیح بدم. حالا بریم سراغ چند تا از سوالاتی که این نظریه پیش میاره. اولین سوال اینه که انبساط جهان تا کی قراره ادامه داشته باشه؟ در مورد اینکه سرنوشت نهایی جهان چی میشه نظرات مختلفی هست. قبلا فکر میکردیم که هرچی میگذره سرعت این انبساط کمتر و کمتر میشه. اما الان میدونیم که اتفاقا برعکس، هرچی میگذره سرعتش بیشتر میشه. یعنی جهان داره به صورت شتابدار منبسط میشه. یکی از چیزایی که برای توضیح این انبساط شتابدار ارائه شد مفهوم انرژی تاریک بود. یعنی این انرژی ناشناخته داره باعث این اتفاق میشه. قبل از فهمیدن این موضوع نظر بعضی از دانشمندان این بود که این انبساط همینطور ادامه پیدا میکنه تا اینکه به حد اکثر مقدار خودش میرسه. بعد دوباره شروع میکنه به جمع شدن تا اینکه در نهایت برمیگرده به همون وضعیت اولیش. این اتفاق معروف به بیگ کرانچ یا خرد شدن بزرگ که تو فارسی بهش میگن مهرنب. حالت دیگه‌ای که میتونست اتفاق بیفته این بود که این انبساط همینطور کنتر و کنتر میشه اما هیچ وقت متوقف نمیشه. در نهایت تمام گازهای هیدروژن و هلیوم توسط ستاره‌ها سوخته میشن و چیزی باقی نمیمونه جز سیاه‌چاله‌ها و ستاره‌های نوترونی و کوتوله‌های سفید. در نتیجه دمای جهان کم کم نزدیک میشه به صفر مطلق که به این اتفاق میگن بیگ فریز، انجماد بزرگ. یه ایده دیگه که معروف به بیگ باونس یا جهش بزرگ اینه که جهان دائما دچار انقباض و انبساط میشه. یعنی ممکنه قبل از جهان ما یه جهان دیگه‌ای وجود داشته که بعد از اینکه تا ماکسیموم خودش منبسط شده دچار انقباض شده، به فشرده ترین حالت رسیده، بعد دوباره یه بیگ بنگ دیگه اتفاق افتاده و یه جهان جدید شروع به انبساط کرده و این قضیه همینجوری پشت سر هم تکرار میشه. اما بعد از اینکه پای انبساط شتابدار وسط اومد قضیه خیلی پیچیده تر شد. طبق قانون هابل هرچی که کهکشان‌ها فاصله شون از ما بیشتر باشه با سرعت بیشتری از ما دور میشن. این باعث میشه که قسمت‌هایی از جهان که خیلی خیلی از ما فاصله دارن حتی با سرعت بالاتر از سرعت نور از ما دور بشن. نتیجهش این میشه که هر چقدر هم که بگذره نور این قسمت‌ها زمان کافی نداره تا به ما برسه. یعنی ارتباط ما باهاشون عملاً قطعه. هیچ راهی برای شناختنشون نداریم. اون محدوده‌ای از جهان که توی این 13.8 میلیارد سال عمر جهان نورشون فرصت کافی داشته تا به ما برسه معروف به جهان قابل مشاهده. میتونیم به صورت یک کره در نظر بگیریمش که مرکزش زمینه. قطر جهان قابل مشاهده رو تقریباً 92 میلیارد سال نوری تخمین میزنن. اینجا این سوال پیش میاد که چرا اندازه جهان قابل مشاهده از عمر کل جهان بیشتره؟ جواب این سوالم دوباره برمیگرده به همون بحث انبساط جهان با سرعت بالاتر از سرعت نور. یعنی اگه قرار بود سرعت انبساط فضا هم محدود به سرعت نور باشه الان شعاع کل جهان باید کمتر از 13.8 میلیارد سال نوری می بود، در صورتی که خیلی بیشتر از این حرف هست. سوال جالب بعدی که پیش میاد اینه که اگه جهان ما از یه نقطه شروع شده این نقطه الان کجاست؟ یعنی میتونیم یه محل مشخصی رو به عنوان محل اتفاق افتادن بیگ بنگ مشخص کنیم؟ جواب منفیه، چون این فضایی که ما میشناسیم خودش محصول بیگ بنگه. اینطور نبوده که بیگ بنگ یه انفجاری بوده باشه که داخل یه فضای خالی اتفاق افتاده. اصلا بیرون از بیگ بنگ هیچ چیزی نبوده، نه فضا، نه زمان، نه هیچ چیز دیگه. شاید هم این کلمه انفجار یه مقداری باعث اشتباه میشه، چون در واقع انفجاری به شکلی که روی زمین یا جاهای دیگه میبینیم در کار نبوده. این جهان هستی بوده که با یه سرعت وحشتناکی منبسط شده و همچنان هم داره به این کار ادامه میده. پس زمانی که جهان هستی مثلا اندازه یه دونه توپ فوتبال بوده، تمام اون فضای داخل توپ میشه گفت که محل اتفاق افتادن بیگ بنگ بوده. الان هم همونه، فقط ابعادش خیلی بزرگتر شده. یعنی بیگ بنگ همه جا اتفاق افتاده، چه این جایی که منم، چه اون جایی که شمایی، چه هر جای دیگه توی جهان هستی. ما داخل خود بیگ بنگیم.
بحث امروز یکی از اون بحثایی بود که هرچی بیشتر بهش فکر میکنی سوالایی که توی ذهنت میاد بیشتر میشه. وقتی که بدونیم دنیا چطوری به وجود اومده، چرا به وجود اومده، چرا به این شکل فعلی رسیده، دنیای دیگه هم وجود دارن یا فقط همین یکیه، وقتی که جواب اینا رو بدونیم خیلی چیزا تو زندگیمون تحت تأثیر قرار میگیره. شاید بعضیا نظرشون این باشه که وقتی که انقدر کم میدونیم، انقدر اطلاعاتمون ناقصه، خب چه کاری هستن که انقدر خودمون رو اذیت کنیم به چیزایی فکر کنیم که قرار نیست ازشون سر در بیاریم. به نظرم یه دلیل این طرز فکر ترس از ناشناخته هاست که تو وجود هممون هم هست. من شخصا ترجیح میدم تا وقتی که هستم به این چیزا فکر کنم، نظر دانشمندان مختلف رو بخونم. نیازی هم نیست از همه چیز سر در بیارم، اصلا امکانش نیست. کافیه از مسیر لذت ببریم به جای اینکه همش به فکر رسیدن به مقصد باشیم. شما هم لطفا نظرتون رو تو کامنت ها بنویسید. لایک و کامنت شما کمک خیلی بزرگی میکنه به من. تا ویدیوهای بعدی یادت باشه که بدون هیچ ترسی سوال بپرس.